دوستان در خدمتتونم با یک کیک مدل کیف که الان میخوام بهتون آموزش بدم. در آموزش کیک هاشو توی یک ویدیو اینجا لینکش رو براتون میذارم، میتونید برید ببینید. و اینکه برای فیلینگش من مقداری از آب و عسل استفاده میکنم، شما میتونید از شیر استفاده کنید. و مقداری از خامه فرم گرفته برمیدارم، روش میزنم. موزاش رو میچینم، مقداری گردوی خرد شده میریزم و بعد کیک رو روش قرار میدم. مقدار اون رو فشار بدید. مقدار خامه میزنم برای آستر کیک. خب برای آماده کردن این کیک احتیاج دارم به فوندانت. من فوندانت زرد احتیاج دارم، پس رنگ زرد استفاده میکنم. دوستان تو این مرحله دوربین خاموش بوده و نگرفته. شما فوندانت رو ورز بدید و با وردانه به مقدار کیک اون رو پهن کنید. خب من خمیرم رو نازک کردم و روی کار به این صورت گذاشتم و کم کم با دستم رو میچسبونم و صافش میکنم. قسمت اضافی رو با دست بچسبونید تا بعدا قیچیشون کنیم. باز هم این شکلی خیلی کوچیکتر بگیرید تا حسابی بسته شه و اون رو هم قیچی کنید، یک دست میشه.
مقداری آب بزنید و بعد با دسته قاشق که صاف باشه سطحش رو هموارتر کنید و اینجوری درزهاش ناپدید میشن و کارتون تمیز در میاد. به این شکل رد خطایی رو که انداختین رو محو کنید. ببینید انگار هیچ خطی نبوده. و بعد میتونید سطحی رو که خمیرش کم اومده و اضافه کردید رو هم با ترفند انگشت نمدار سطحش رو صاف کنید. قبل از این که روش طرح بندازید اون رو به سینی که برای سرو آماده کردید انتقال بدید. و این آخرین فرصتیه که میتونید یک بار دیگه کارتون رو با آب فیکس کنید. و بعد حالا با کاردک یا کاتر یا هر چیزی روی اون خط ایجاد کنید. نگران این قسمت ها نباشید چون میخوام یک لایه فوندانت قرار بدم به عنوان در کیف. خب من یک فوندانت رو به حالت نواری برش دادم و اون رو روی کار قرار میدم. قسمت اضافیش رو با قیچی میزنم. خب وقتی اندازش رو گرفتید زیرش برای چسبیدن فوندانت یه مقدار با دست آب بزنید، فقط همون منطقه. و بعد به این روش روش قرار بدید. و من تعدادی ترافل طلایی روی کار قرار میدم و فشارم بدید تا بیرون نزنه. ببخشید بچه ها، من فکر کردم دوربین داره میگیره ولی نمیگرفت. مقداری پودر طلایی، اکلیل طلایی خوراکی رو با الکل شیرینی پزی یا حلال پودر طلایی مخلوط کردم. به این شکل. یک مقدار دیگه برای رقیق تر شدنش و زیادی رقیق نکنید. یکم حالت خمیری داره، اون قدم رقیق نیست. خب و این دسته کیفی که اینجا قرار دادیم رو طلایی کنید. خب دوستان، من به این صورت تیکه باز شدن کیف رو رنگ زدم و یه حاشیه اینجا انداختم و یه حاشیه این لبه پشتش. میخوام برای قفل بالای کیف با فوندانت چیزی درست کنم. این شکل. اول بذارید کنار هم و بعد بپیچید دور هم اینطوری. از یک مولد برای فوندانت هم استفاده میکنم. خب من کارم رو در آوردم، اون رو هم اینجا رنگ میزنم، صبر میکنم خوشه، بعد روی کار قرارش میدم. قبل از اینکه طرحم رو روی کار بذارم زیرش رو یک مقدار آب میزنم تا حالت چسبندگی پیدا کنه. اون رو میذارم و قفلی که قبلا درست کرده بودم و الان خوش شده بود رو
با کمی رنگ طلایی رقیق روی کار میگذارم. خودش رو بگیر. یه خمیر فوندانت رو لوله‌ای شکل بدید، با وردنه بازش کنید، اضافه‌اش رو با کاتر بگیرید و از اون سعی کنید 2 بند باریک در بیارید و به کمک پودر خوراکی طلایی و الکل خوراکی اون رو طلایی کنید. و بعد به این شکل روی کیف قرار بدید. من از شما عذر میخوام دوستان، چون دوربین من خاموش بوده و من فکر کردم که دوربین در حال ضبط هست. مراحلش سخت نیست. به این شکل روی کیک قرار بدید و جاهایی رو که سفید دیده میشه در این حالت گذاشتید رنگ بزنید. گوشه هاش هم اضافیاش رو قیچی کنید. خب دوستان، این هم نتیجه کار ما. اگر از این آموزش خوشتون اومد لایک، شیر، کامنت یادتون نره. و اینکه دوست داشتید باز هم از آموزش های میس فود بیشتر ببینید، کانال من رو سابسکرایب کنید و لطف کنید تو کامنت بگید دوست دارید آموزش چه کیک و چه نوع آموزش تزیین کیک رو براتون بذارم. خوشحال میشم جوابش رو کامنت کنید. و تا آموزش های بعد از میس فود، خدا نگهدار.